یه قصه جالبی هست. وقتی ما انسان‌های اولیه بودیم یه مکانیزم دفاعی داشتیم برای اینکه بتونیم خودمون رو حفظ بکنیم. اونم این بود که تو وجودمون میتونستیم در یک سطح انرژی بالایی رو تبدیل بکنیم به یک سطح انرژی پایین و انگار یهو از حرکت بایستیم. خیلی عجیبه اگه بدونیم آخر این قصه چه اتفاقی میفته و چه بیماری به وجود میاد. این مکانیزم دفاعی کم کم به عنوان یک مکانیزم تربیتی هم تعریف میشه. یعنی آدم بزرگای قبیله، والدین توی خانواده یا حاکمان یک جامعه از این مکانیزم استفاده میکنن برای اینکه بتونن تربیت بکنن یا کنترل بکنن یا محافظت بکنن. اصلا از محافظت شروع میشه، محافظت بکنن از مردم. توی خانواده چه شکلیه؟ موقعی که شما بچه این میخواین یک کاری بکنین یا دارین به سرعت میدوین به سمت یک جایی، وقتی مامان بابا میبینن که شما مثلا دارین به پرتگاه نزدیک میشین یا به پله نزدیک میشین، یهو داد میزنن نرو، نکن، نبین. این دستور توی اون مکانیزم دفاعی ما، اون انرژی بالایی که ما داریم میدویم یا داریم فرار میکنیم یا داریم بازی میکنیم و تو یک لحظه میاره به پایین ترین سطح انرژی که ما بتونیم ترمز بکنیم و جلوتر نریم. این یه مدل تربیته، یعنی ازش توی تربیت ما، توی محافظت از ما استفاده می شده. منتها هر چقدر که ما از انسانهای اولیه به این انسانهایی که امروز هستیم جلوتر میایم، انقدر از این مکانیزم ما استفاده میشه. انقدر جامعه، انقدر خانواده، انقدر آدما به ما میگن نبین، نکن، نرو، نخون، نده، نساز. انقدر این مکانیزم ما رو به کار میگیرن که کم کم سطح انرژی بالایی که ما برای هر کاری تومون وجود داشته تبدیل میشه به یک سطح انرژی پایدار پایین. و خیلی عجیبه که اگه بدونین این پایین اومدن سطح انرژی و این تبدیل شدن به یک سری آدم بی انرژی رو تهش بهش میگن شرمساری، شرمندگی. چرا حالا یه همچین اسمی روش میذارن؟ ببین، ما 2 تا احساس مختلف داشتیم، احساس شرمندگی و احساس گناه. تفاوتشون جلوتر هم بیشتر توضیح میدم راجع به اینه. وقتی شما یک گناهی میکنین با خودتون میگین من یک آدم خوبم، یک آدم معمولیم، یک آدم درستم که یک کار اشتباه کردم. وقتی شما یک کار اشتباه کردید و میدونین آدم خوبین، یک انرژی تو شما وجود داره که بخواید اونو جبران کنید یا طلب بخشش بکنید یا هر جور شده اون اشتباهتون رو برطرف بکنید. اما توی شرمساری، توی حالتی که ما توی پایین ترین سطح انرژی زندگی میکنیم، دیگه انرژی وجود نداره، دیگه انگیزه وجود نداره برای اینکه بخوایم جبران بکنیم. واسه همین احساس شرمساری از احساس گناه هم خطرناکتره. یک بیماریه که در واقع امروزه همگیر شده و توی کل جهان وجود داره بدونی که ما بدونیم این یک بیماریه. ما هیچ کاری براش نمی کنیم، فقط احساس شرمندگی می کنیم، احساس شرمساری می کنیم از اینکه نمیتونیم به یک سری چیزهایی برسیم یا یک سری چیزها رو نداریم یا یک سری آرزوها هست که از ما دورن. این احساس پایین، این منفعل بودن، این حرکت به سمت پوچی، این که ما فکر میکنیم همه چیز بی‌معناست، همه از همین میاد، از احساس شرمساری، از شرمندگی. عجیبه که ما اینقدر شرمنده داریم زندگی میکنیم. توی این ویدیو میخوام درباره خیلی مختصر راجع به همین احساس شرمساری صحبت بکنم و بگم احساس شرم چه انواعی داره، چه مدل‌هایی داره و برای هر مدل، برای اینکه شما اگر اون تجربه کردید یا اگر حس میکنید توتون وجود داره یا اگر توی دیگران دیدید، یک فیلم رو پیشنهاد بدم که با دیدن اون فیلم بیشتر اون احساس رو بشناسید و سعی کنیم که با شناختنشون زندگی بهتری داشته باشیم. سلام علیکم، به سینماچی خوش اومدید. حالتون چطوره؟ کانال سینماچی رو وقتی شروع کردم با یه جمله از گودار شروع کردم. این بود که ما فیلم ها رو نمیسازیم، فیلم ها ما رو میسازن. و نگاه هم همیشه این بود که اصلا دلیلی که من خیلی فیلم ها رو دوست دارم اینه که با یک جنبه هایی از زندگی ما رو آشنا میکنن
که شاید وقتی که تو این موقعیتش قرار داریم خیلی متوجه نشیم و مثل یک آینه‌ای در مقابل زندگی ما یه سری نکات، یک سری احساسات، یک سری اتفاقاتی توی زندگی رو به ما نشون میدن و میتونیم بهتر بشناسیمشون و بهتر زندگی بکنیم. و خب تقریبا درباره هر فیلمی هم که من خواستم صحبت کنم، احساسم نسبت به اون فیلم و نظرم نسبت به اون فیلم روی یک همچین برداشتی بوده که این فیلم چطور میتونه به ما کمک بکنه توی زندگی. حالا میخوام یه سری ویدیو بسازم که بیام برعکسش باشه، یعنی اینکه بگم یک چنین احساساتی که در انسان وجود داره چطور در فیلم ها میتونیم پیداشون بکنیم و چطور به وسیله فیلم ها اینها رو بشناسیم و ببینیم که در درون ما چه اتفاقاتی داره میفته. به همین واسطه اولین ویدیو رو میخوام درباره احساس شرم صحبت بکنم. چند مدل احساس شرم داریم، تفاوت شرم و گناه چیه و توی سینما چه نمونه های موفق و خوبی وجود داره که ما با تماشای اونا میتونیم انواع احساسات شرم یک انسان رو بشناسیم و شاید بتونیم تو خودمون حلشون کنیم. بریم سراغ انواع احساسات شرم در انسان. اول اینکه احساس شرم و گناه به طور کلی یک مکانیزم دفاعی که توی ما قرار داده شده تا بتونیم از خودمون محافظت بکنیم، مراقبت بکنیم، یک جاهایی بفهمیم که داریم راه رو اشتباه میریم. اما مثل همه مکانیزم های دفاعی و احساسات دیگه‌ای که توی ما وجود داره، وقتی که افراطی بشه و مزمن بشه این عملکرد دفاعی رو از بین میبره و اتفاقا شروع میکنه به حمله کردن به خود ما، وقتی که از تعادل خارج بشه. پس احساس شرم یه همچین چیزیه، یک حس منفی خودآگاهه که به واسطه ناپسند بودن یا مورد قبول قرار نگرفتن در مقابل یه فرد دیگه‌ای یا یک جامعه یا یک خانواده توی ما به وجود میاد. و نتیجهش چیه؟ نتیجهش اینه که توی ذهن ما، توی پرانتز، ما به این نتیجه میرسیم که من آدم خوبی نیستم یا من آدم بدی هستم، من آدم درستی نیستم، من هیچ چیز خوبی ندارم. اما یه تفاوتی با گناه داره. توی گناه ما نسبت به یک عمل یا یک رفتارمون احساس بدی پیدا میکنیم، اما تهش توی اون پرانتزی که توی ذهنمون باز میشه میگیم که من یک کار بد کردم اما خب آدم بدی نیستم، یا من آدم درستیم اما اینجا این کار رو اشتباه کردم. موقعی که شما دچار احساس شرم میشین عموماً به سمت پوچی و اضطراب شدید و افسردگی و انزوا حرکت میکنین، انگار منفعل میشین، انگار نمیخواین کار دیگه ای بکنین، دوست دارین فقط زمان بگذره، دوست دارین از همه جدا بشید، دوست دارید کسی با شما در ارتباط نباشه. اما برعکس وقتی که احساس گناه میکنید معمولاً این انرژی در شما به وجود میاد که خب من آدم خوبیم اما یک کار اشتباه کردم و حالا باید بلند شم و اون کارم رو جبران کنم، یا باید برم عذرخواهی کنم، یا باید یک کاری کنم که من رو ببخشن. چه نسبت به خودتون، چه دیگران، چه در تفکرات مذهبی نسبت به مثلا خدا احساس میکنید که شما باید یه جوری جبران کنید اون اشتباهتون رو. به همین خاطر گناه یک حس کنش و واکنشی توی شما به وجود میاره که شرم این حس رو نداره. شرم کاملا شما رو منزوی و منفعل میکنه. این دوتا تفاوت اصلی احساس شرم و احساس گناهه. و البته ما انواع احساسات شرم داریم. بریم سراغ انواع احساسات شرم. قبل از این که وارد انواع شرم بشیم، راجع به ریشه های شرم باید صحبت بکنیم. چه چیزی باعث میشه که توی ما شرم و احساس شرمگین بودن به وجود بیاد؟ مهمترین جایی که احساس شرم در واقع زمینش توی شما به وجود میاد در کودکیه، مثل همه مشکلات دیگه‌ای که در انسان وجود داره. که وقتی که ما در کودکی پدر و مادر با همون سختگیرانه رفتار میکنن، یا وقتی که ما یه اشتباهی میکنیم
به شدت با ما برخورد بدی دارن یا حتی ممکنه داد نزنن ها، اما این احساس رو توی ما به وجود میارن که تو اینجا اشتباه بدی کردی، به واسطه این که وقتی ما کودکیم احساس میکنیم پدر و مادرمون انسانهای کاملی هستن، آدمهای خوبی هستن و تمام رفتارشون و تمام عقایدشون درسته، به خودمون نمیگیم که نه من اونقدر هم اشتباه بزرگی نکردم، یا این فقط یک اشتباه کوچیک بود، یا این فقط یک خطایی بود که از من سر زد. حس میکنیم که وقتی که یک آدم بزرگ، یک آدم کامل و دانا اینطوری با ما رفتار میکنه، حتما ما ذاتاً آدم خوبی نیستیم یا ذاتاً موجود به درد بخوری نیستیم، ذاتاً ما یک موجود پر اشتباه، پر غلطی هستیم که پدر و مادرمون از داشتن ما مایوسن یا ناامیدن یا ناراحتن و هیچ وقت نمیایم این تقسیم رو انجام بدیم که اونها هم ممکنه اشتباه بکنن یا اونها منظورشون نیست که کلاً تو آدم بدی هستی. به همین خاطر توی کودکی این زمینه‌های شرم، احساس شرم وجودی در ما شکل میگیره که مهمترین نوع شرم هستش و در بزرگسالی این میتونه نمود پیدا بکنه. یعنی ما تا وقتی که نفهمیم که چه اتفاقی داره درونمون میفته، هنوز فکر میکنیم آدم‌هایی هستیم که توی این جامعه باید طرد بشیم یا به درد این جامعه نمیخوریم و پر از اشتباه و گناهی. بخش‌های دیگه‌ای که شرم رو به وجود میاره توی ما مثل هنجارهای اجتماعی هستن یا قوانین اجتماعی یا قوانین مذهبی. هر چیزی که اول راه ما فکر بکنیم که باید اینطور باشیم و بعد یک جایی با خودمون روبرو بشیم که ببینیم ما اینطور نبودیم، در ما احساس شرم رو به وجود میاره، به درست یا غلط. اما انواع احساسات شرم چیه؟ My name is Clarice Precious Jones. I'm a breakthrough, but somebody gonna break through to me. اولی شرم اخلاقیه که خیلی شبیه به گناهه. موقعی که شما به واسطه یک عمل خارج از عرف اجتماعی یا اخلاقی مورد قضاوت دیگران قرار بگیرید. این میتونه بزرگ باشه یا کوچیک باشه، میتونه یه قتل باشه یا میتونه فقط یه موضوع ساده مثل لباس پوشیدن توی یک جمع باشه، یا فیلمی که این اواخر اسکار هم برد، فکر کنم تری بیلبورد آوتساید، که به واسطه شرم اخلاقی میخواد پلیس ها رو متوجه این بکنه که شماها توی کارتون کمکاری کردید، شما از لحاظ اخلاقی درست عمل نکردید و نتونستید برای پیدا کردن دخترم به من کمک بکنید. دومین مدل شرم اجتماعیه. از اون شرم هایی که باز ما توی جامعه خودمون زیاد میبینیم، آدم هایی که دلشون نمیخواد توی جمعی باشن، یک جایی که بیشتر از یک سری آدم آشنا و محدود باشه حاضر نیستن که اونجا برن، احساس خوبی ندارن، احساس میکنن که سریع مورد قضاوت قرار میگیرن. همواره از طرد شدن این آدما میترسن، همیشه میترسن که وارد یک حتی بستر یک ارتباطی بشن، یعنی مثلا بیان توی جمع که ممکنه با یه نفر دوست بشن و بعد نهایتا اون یه روز اینا رو تنها بذاره یا اون جمع یه روز اینها رو ول بکنه و بدون اینها بهشون خوش بگذره. همیشه میترسن از طرد شدن و سریع مورد قضاوت قرار گرفتن که بهش میگن شرم اجتماعی. خب به واسطه شاخصه های مختلفی ما دوچاری همچین ترسی از طرد شدن بشیم. ساده ترینش اینه که به خاطر ظاهرمون یا به خاطر طبقه اجتماعیمون یا به خاطر لهجه‌مون یا به خاطر ملیتمون اگر مهاجرت کنیم، هر چیزی که فکر میکنیم که برای ما یک نقطه ضعفی محسوب میشه باعث میشه که ما دوچار شرم اجتماعی بشیم و وارد اجتماع نشیم. اما شرم بدنی که یک جورایی به همون شرم اجتماعی هم ممکنه منجر بشه، دقیقاً درباره اینه که ما از یک بخشی یا کلی از فیزیک بدنمون احساس شرم بکنیم. چاقیم، قدمون کوتاهه، دماغمون بزرگه، موهامون ریخته، قیافمون خوب نیست یا قوز داریم یا هر چیزی که به واسطه ظاهرمون احساس میکنیم نقطه ضعف ماست و از اون شرمگینیم. یکی از بهترین فیلم هایی که در این باره ساخته شده لیتل میس سانشاینه. دختری که با یک همچین شرمی روبرویه و باید بره مسابقه بده و
حاضر بشه در مقابل جمع. هم فیلم شیرینی، هم فکر میکنم اسکار برده و هم به خوبی این موضوع رو برای ما آشکار میکنه و میتونیم حسش بکنیم. از اون مدل شرمایی هم هست که اکثر آدم ها دارن، به غیر از یه عده که برعکس خیلی اعتماد به نفس بالایی نسبت به ظاهر خودشون دارن، بقیه آدم ها عموماً از یک بخشی از بدنشون شرمگینن و خیلی خیلی میتونه موضوع خوبی باشه برای فکر کردن، چون عموم مردم باش درگیرن و عبور ازش میتونه خیلی جامعه سالمتر و شادتری رو برای ما بسازه. اما شرم بعدی، نوع احساس شرم بعدی شرم جنسیه. شرمی که به واسطه تروماهای جنسی که ممکن تو هر سنی برای شما به وجود بیاد در شما شکل بگیره، یا به واسطه هر نقطه ضعف یا هر شکستی تو رابطه جنسی برای شما به وجود بیاد. فیلمی مثل شیم که درباره یک مردیه که اعتیاد جنسی داره و همین اعتیاد جنسی باعث میشه که زندگیش رو به نابودی بره، یا یکی از بهترین نمونه هاش میتونه بلو ولنتاین باشه، رابطه یک زوجی که خیلی هم رو دوست دارن به واسطه مشکلات جنسی رو به فروپاشیه و این مشکلات جنسی میتونه به شکل‌های مختلفی هم بروز پیدا بکنه. اما یکی از مهمترین مدل‌های شرم وجودیه، مدلی که شاید بزرگترین تأثیر رو روی آدم داره و بیشترین فیلم‌ها دربارش ساخته شده و همون ریشه‌ای رو داره که در ابتدا گفتم از کودکی میاد. یعنی شما از کل وجودتون احساس شرم میکنید و ذاتاً احساس میکنید که آدم درستی نیستید، آدم به جایی نیستید، آدم اندازه نیستید، به درد هیچ کس و هیچ کاری نمیخورید و این کاملا زمینش از کودکی در شما شکل میگیره، یا به واسطه خانواده یا به واسطه جامعه، اندازه ها و معیارهایی که جامعه برای شما مشخص میکنه، چه درباره زیبایی، چه کار، چه موفقیت، همه اینها وقتی که به همه اینها دست پیدا نمی‌کنید شما دچار شرم وجودی میشید و ذاتاً از خودتون به سمت بی‌معنایی و پوچی حرکت میکنید. فیلم‌های خیلی زیاد و فیلم‌های خوبی در این رابطه ساخته شده که احتمالاً خیلی هاشو دیدید. میشه از بهتریناش اینطوری نام برد که فیلم هر یه جورای دچار شرم وجودی بود اون مرد و احساس میکرد که تو این جامعه نمیتونه موفق باشه در برقرار کردن ارتباط. فیلم بلک سوان آرنوفسکی به واسطه فشارهای خانواده اون دختر داشت دچار فروپاشی میشد. فیلم جوکر تاد فیلیپس که میبینیم آدمی که چطور جامعه به سمت پوچی و بی‌معنایی و شرمگینی از وجود خودش میبرش و تبدیلش میکنه به یه آنارشیست، به کسی که اصلا میزنه زیر کاسه کوزه هرچی معیار و اخلاقه. یا فیلم لیدی برد گرتا گرویگ که اون هم باز ما داستانه دختری رو میبینیم که به خاطر فشارهای خانواده و مادرش داره با خودش میجنگه. فیلم هایی که از این دست هستن ما کم نداریم درباره شرم وجودی. امیدوارم که این فیلم ها بتونن کمک بکنن به شما در شناختن انواع شرم و اینکه اگر شرمی در شما وجود داره که عموما در همه ما به میزانهای مختلفی وجود داره بتونیم بشناسیمش، زمینه هاش رو پیدا بکنیم، ببینیم از کی و کجا در ما به وجود اومد. به این خاطر که شرم گفتم باعث میشه که شما منفعل باشید، باعث میشه حرکت نکنید و تسلیم بشید در مقابل اون چیزی که باعث به وجود اومدن شرم در شما شده. پس شناختن شرم، زمینه هاش میتونه به ما کمک بکنه که از شرم عبور بکنیم و از حالت منفعل در بیایم، از حالت بی‌معنایی و پوچی در بیایم و سعی کنیم که یه جوری خودمون رو نجات بدیم. شما هم حتما فیلم های مختلفی در این زمینه به ذهنتون میرسه. من هم همین الان که صحبتم تمام شد باز چند تا فیلم دیگه به ذهنم رسید راجع به انواع مختلف شرم. بنویسید و من فکر میکنم هر کسی بیاد حتما کامنت ها رو میخونه و اگر فیلمی معرفی کنید و یا فیلمی که مخصوصا روی شما تاثیر زیادی گذاشته خیلی میتونه بهش کمک بکنه. مرسی که سینما چی رو دنبال میکنید. قربون شما، فعلا خداحافظ.